خذلان فرهنگی امام حسین علیه السلام اینه که این چیزا نرسه به بشر. اونایی که میتونن ازشون میاد، حالا چه به وسیله ماهواره ها باشه، چه به وسیله موبایل ها باشه، چه به وسیله مجلات و جرائد باشه، چه به وسیله صحبت های شخصی باشه، چه هرچی. اینا همین قصه حر بن یزید ریاحی رضوان الله علی الحر و لعنت الله بر اونایی که با حر نیمدن و روز عاشورا خدمت حضرت سید الشهدا صلی الله علیه و چون چند نفرشون هم اومد دنیا رو تکون میده امروز. و امروز ممکنه این چیزایی که فیلم بشه، عکس برداری بشه، چی بشه، نظائرش درست بشه. کجای تاریخ بشریت هست؟ من به جد میگم بی نظیره در تاریخ بشریت. دونه دونه کارای امام حسین علیه السلام همینجوره. خذلان فرهنگی نشن امام حسین که امروز تو دنیا هزارها مورد خذلان فرهنگی دارن میشن. گناهش کردن اونایی که قدرت دارن و نمی کنن یا کمتر از اون قدری که قدرت دارن میکنن.